سلام. امروز قراره درباره یه موضوع خیلی جالب صحبت کنیم. قهوه. بله، همون نوشیدنی خوشمزه‌ای که صبحها ما رو سرحال کنه. اما آیا میدونستید که قهوه در کنار همه فوایدی که داره میتونه باعث کمبود بعضی از مواد مغذی مهم توی بدن بشه؟ نگران نباشید. تو این ویدئو قراره با زبان ساده و علمی بفهمیم قهوه چه تأثیری روی بدن ما داره و چطور میتونیم این کمبودها رو جبران کنیم. پس با من همراه باشید. اولین چیزی که قهوه از بدن ما خارج میکنه نمک یا همون سدیم و کلریت هست. میدونید قهوه یه خاصیت ادرارآور داره و باعث میشه این مواد همراه ادرار از بدن خارج بشن. مثلا اگه روزی 2 فنجون قهوه بخوریم حدود 600 میلی گرم سدیم از دست میدیم. این یعنی یه مقدار نمک که باید جبرانش کنیم. حالا اگه 4 فنجون قهوه بخوریم این عدد میرسه به 1200 میلی گرم، یعنی نصف قاشق چایخوری نمک. و اگه عاشق قهوه‌اید و روزی 6 فنجون میخورید حدود 1800 میلی گرم سدیم یا 2/3 قاشق چایخوری نمک از بدنتون دفع میشه. خب حالا که سدیم از بدن خارج میشه یه ماده خیلی مهم دیگه هم همراهش از دست میره. تورین. تورین یه آمینو اسید فوق‌العاده است که برای سلامت قلب، عملکرد ورزشی و حتی طول عمر خیلی مفیده. چون تورین همراه سدیم در کلیه بازجذب میشه، وقتی قهوه سدیم رو دفع میکنه، تورین هم از دست میره. پس اگه قهوه زیاد میخورید، شاید بهتر باشه مکمل تورین مصرف کنید یا غذاهایی مثل ماهی و گوشت که تورین دارند رو بیشتر بخورید. حالا بریم سراغ پتاسیم. قهوه باعث میشه پتاسیم هم از بدن دفع بشه، البته نه به اندازه سدیم. مثلا اگه روزی 6 فنجون قهوه بخورید حدود 550 میلی گرم پتاسیم از دست میدید. برای جبرانش میتونید از غذاهایی مثل موز، سیب زمینی یا اسفناج استفاده کنید که پتاسیم زیادی دارن. یکی از تأثیرات مهم قهوه روی ویتامین‌های گروه B، به خصوص ویتامین B1 یا تیامین هست. قهوه میتونه ساختار این ویتامین رو تخریب کنه یا جذبش رو در روده کاهش بده. برای همین اگه قهوه زیاد میخورید بهتر مکمل‌های B1 یا غذاهای غنی از این ویتامین مثل غلات کامل رو با فاصله زمانی از قهوه مصرف کنید. مثلا حداقل 2 ساعت فاصله بندازید. یه موضوع دیگه که خیلی مهمه تأثیر قهوه روی آهن هست. قهوه جذب آهن غیرهم که توی گیاهان پیدا میشه رو کاهش میده. این موضوع برای خانم‌هایی که کمبود آهن دارن خیلی مهمه. اگه شما هم جزو این گروه هستید، سعی کنید قهوه رو با فاصله از وعده‌های غذایی یا مکمل‌های آهن مصرف کنید. البته اگه مشکل اضافه بار آهن دارید، قهوه میتونه به کنترلش کمک کنه. آخرین ماده‌ای که میخوام دربارش صحبت کنم اینوزیتول هست. قهوه جذب این ماده رو تا 25% کم میکنه. اینوزیتول برای حساسیت به انسولین، خلق و خو و حتی طول عمر خیلی مفیده. نکته جالب اینه که بعضی‌ها میگن قهوه و اینوزیتول وقتی با هم مصرف بشن انرژی خوبی به آدم میدن. مثلا میتونید روزی 3 گرم اینوزیتول صبح و ظهر مصرف کنید تا هم انرژی بگیرید و هم کمبودش رو جبران کنید. و یه نکته مهم دیگه، قهوه چون ادرارآور هست میتونه باعث کم آبی بدن بشه. یه مطالعه نشون داده که مصرف 6 فنجون قهوه در روز حدود 660 میلی لیتر آب از بدن خارج میکنه. پس اگه قهوه زیاد میخورید حتما آب بیشتری بنوشید تا بدنتون کم آب نشه. خب دوستان، بیاید یه جمع‌بندی کنیم. اگه عاشق قهوه هستید نگران نباشید، فقط کافیه چند نکته رو رعایت کنید. 1. نمک و پتاسیم بیشتری مصرف کنید. 2. به فکر تورین و اینوزیتول باشید، چه از غذا چه از مکمل. 3. مصرف ویتامین B1 و آهن را با فاصله از قهوه انجام بدید. و 4. و البته آب بیشتری بنوشید. قهوه یه نوشیدنی فوق‌العاده است، اما با این نکات میتونید ازش لذت ببرید و در عین حال سالم بمونید. توی کامنت ها برام بنویسید و اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و کانالم رو سابسکرایب کنید تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید.